ایران یه موزه عجیب و غریب داره؟ کتیبه هایی به زبان عربی برای ساختن ربات، کشف راز دیو سه سر تیمره و نصیحتی بزرگ برای نگاهبانی از آب، خاک و آتش. پس تا آخر این سفر با من بمون، چون قراره با هم رمز و راز این نقش ها رو کشف کنیم. نماد رونقه. سلام. داریم به سمت روستایی در گلپایگان اصفهان میریم. میگن اطراف این روستا نقش‌هایی وجود داره که قدمتشون بیش از هزاران سال میرسه و جالبه بدونید که باستانشناسان هنوز به معنی و مفهوم بعضی از این نقش‌ها پی نبردن. خوب هستین قربان؟ خوبی؟ اسم این روستا چیه؟ قرقاب یه روستای قدیمی و تاریخی و با یه طبیعت بکر و دلنشینه. دلم نیومد از این همه اثر تاریخی بگذرم، پس سری به خونه ها و قلعه هاش زدم. اما راز اصلی اون بیرون توی دشت تیمره منتظرمونه. اگه تا اینجای سفر برات جذاب بوده، لایکو بزن و بیا بریم ببینیم این دشت باستانی واقعاً چه رازی داره. تیمره نام قدیمی منطقه‌ای بین سه استان اصفهان، مرکزی و لرستانه و به نظر من بزرگترین موزه بی سقف ایران اینجاست. سنگ‌نوشته‌های تیمره قدیمی ترین تمدن بشر در این منطقه است. تیمره در اصل کلکسیونی از سنگ‌نگاره‌های دوران‌های مختلفه. مثل یه آلبوم نقاشی میمونه که در دوره‌های مختلف کشیده شده. بز کوهی پرتکرارترین نگاره این سنگ هاست. در واقع نمادی از خوشیومنی، فراوانی و زایشه. بیشتر سنگ‌نگاره‌های این منطقه مربوط به چندین هزار سال پیش میشه و حتی بعضیاشون به دوران معاصر یعنی پارینه سنگی برمیگرده. انسانی که ابتدا در غار زندگی میکرده علاقه داشته کارهایی که در طول روز انجام میداده رو روی دیوار بکشه. نگاره ها از اینجا شروع شدن. هرچه رنگ سنگ‌نگاره ها تیره تر باشه، قدمت سنگ‌نگاره ها بیشتره و در نتیجه سخت‌تر میتونیم اون رو روی صخره ها پیدا کنیم. تو دیدن این سنگ‌نگاره ها باید خیلی ریزبین باشی. اگه سطحی رد بشی، خیلی از نقش های با ارزش رو قطعاً از دست میدی. این کوه‌ها پر از سنگ‌نگاره‌هاییه که با دست انسان کنده شدن و هر کدومشون حامل پیامی هستن. یه طرح عجیب روی این سنگ کنده شده. کسی میدونه این نقش چه معنی میده؟ تو کامنت ها برام بنویس تو این طرح چی میبینی؟ راستی اگه نتونستی حدس بزنی، آخر ویدیو رو اصلاً از دست نده. اول ویدیو قرار شد راز دیو سه سر تیمره رو با هم کشف کنیم، پس حتما باید تا آخر این سفر با من همراه بمونی.
خوشبختانه این نگاره ها ثبت جهانی شدن و این منطقه بسیار مورد توجه گردشگران خارجیه، ولی متاسفانه خیلی از ما ایرانی‌ها اینجا را هنوز نمیشناسیم، از جمله خود من که به تازگی با این منطقه آشنا شدم. تصویری که روی این صخره کنده شده دو بخش داره، سمت راست و سمت چپ. انسانی که افسار یک اسب رو گرفته و دستش رو دراز کرده و یک باز شکاری روی دستش نشسته و جلوی این تصویر حیواناتی هستن که فاکتور حیوانات مهاجم رو ندارن، یعنی دمشون خوابیده و پنجه های داخل دارن و نشان میده که این یک حیوان اهلی شده به دست انسانه. مقابل این تصویر حیواناتی هستند که وحشی هستند، پنجه های باز و دمی رو به بالا مثل عصا. این کتیبه در واقع سند و دستور ساخت تپه خاکیه که امروز ما میبینیم از قلعه یا رباطی که در گذشته بوده. ظاهراً با بسم تعالی شروع شده، دستور ساخت یک قلعه یا رباط بوده توسط سامرالدوله پسر علی، خداوند پدرم و جمیع مسلمین را بیامرزد. در واقع با یه دعای خیر برای کل مسلمین به پایان میرسه. کتیبه‌ای به خط سلس که در تاریخ 522 هجری نوشته شده. اگر زبان این نگاره ها رو ندونی کر و لال میشن و اگر زبانشون رو بفهمی کلی حرف برای گفتن دارن. مثلا این سنگ نگاره که حکایت از این داره که در اون قلعه‌ای که اکنون تلی خاک بیش نیست، مردانی تنومند و مسلح بودند که از مردم محافظت می‌کردند و بسیار مورد احترام و علاقه مردم بودند. به همین دلیل مردم می آمدن و روی این سنگ ها دعای خیر برای اونها می نوشتن. 3 فرشته محافظ تو باشد شهریار. متاسفانه در یک دورانی به قصد فروش این سنگ نگاره ها را از کوه جدا می کردن، غافل از این که این نگاره ها زمانی ارزش دارن که به پیکره چسبیده باشن. واقعا درک نمی کنم آقای حیدری، میخواستی چی رو ثابت کنی که کنار این نقش نگاره های به این زیبایی اسم خودتو حک کردی؟ متاسفانه این نگاره های سنگی در گذر زمان در معرض فرسایش باد، آب، یخزدگی، خشکی، گرما و دریاها قرار می گیرن و به مرور متلاشی میشن و از بین میرن. دیو 3 سر تیمره، اسمی که بومی های این منطقه روی این سنگ نگاره گذاشتن. یکی از جاذبه های گردشگری این منطقه به حساب میاد و بسیار قدمت داره. ولی در واقع این طرح یک خط به نام هیروگلیف، کتاب سینا هم به این خط نوشته شده. دیو 3 شاخ تیمره 2 پای جلو، 2 پای عقب و شاخی که از سر شروع میشه و به دمش ختم میشه داره و یک نقطه فرو رفته در وسط که نماد بارور بودن و مادگی این حیوان است. این طرح یک نوع خط تصویریه و ترجمهش در پژوهش‌ها به واژه بز برمیگرده. بز حیوانی مقدس در باور مردم کهن بوده.
خب رسیدیم به همون طرحی که اولی سفر دیدید. اگه نتونستید حدس بزنید، حالا وقتشه که بدونید این طرح یک نماد دینی باستانی بسیار با ارزش و نادره. من لیلا هستم و دوست دارم شما رو ببرم به جاهایی که کمتر دیده شدن. برای حمایت از ما ویدیوها رو از کانال اصلی دنبال کنید و برای اینکه سفر بعدی رو از دست ندید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید.